به آموزش امروز خوش اومدید. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قراره که ما این عکس رو تبدیل کنیم به این عکس. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. اگه تازه به کانال من اضافه شدید، من تو کانالم آموزش ادیت عکس و ویدیو آموزش میدم و براتون انواع ولاگ رو به اشتراک میذارم. خب قبل از آموزش لطفا این ویدیو رو لایک کنید، در مورد ویدیو نظر بدید و کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. بریم برای آموزش.
ویدیو هم تموم شد. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه این ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید، در مورد ویدیو نظر بدید و کانال یوتیوب منو سابسکرایب بکنید. تا ویدیوی بعد، خداحافظ.